نام خدا و سلام بر شما به برنامه زیربنای امروز با من داریوش احمدی خوش آمدید. در این برنامه در رابطه با افغانستان در آستانه سقوط اقتصادی و گفته های سازمان ملل در رابطه با زیر خط فقر رفتن 97% مردم افغانستان و همچنان به میان آمدن فقر مهلک بحث میکنیم با آقای خیرالدین مایل، معاون اتاقهای تجارت و سرمایه گذاری افغانستان که از ازبکستان با ما وصل هستند. آقای مایل بسیار با برنامه خوش آمدین. در نخست میخوایم عوامل عمده فروپاشی اقتصاد افغانستان را و این وضعیت بد را از شما بپرسم. چه چیز باعث شد که به این حال برسیم؟ سلام دارم خدمت شما و بیننده های عزیزتان. از آنجایی که شما و تمام هموطنان عزیز ما در جریان هستیم که ما 40 سال است که با جنگ، ناامنی و بدبختی روبرو هستیم و بالخصوص در این 1 سال اخیر که تمام سرمایه های سکتور خصوصی افغانستان به نحوی نزایی شد، یعنی به نحوی هدر رفت. شما آتش سوزی های را مثل سایر مسیرهای رای انتقالات شما دیدیم که اینا کلش سرمایه سکتور خصوصی افغان بود که در واقع تو سرمایه است، سرمایه ملت است، سرمایه ملی هست، سرمایه است که در خدمت ملت و مردم است. و هم جنگ نابسامانی که در هی اواخر بسیار شدت یافته بود در تمام مسیرها، در تمام ولایت ها و در تمام سرحدها و بندرها، اینا کلش باعث ازی شد که یعنی افغانستان به طرف فقر بره و همون امکانات مالی و بالخصوص امکانات سکتور خصوصی را از دست بده. در این اواخر با تغییر نظام که شما هم شاهدش هستین و هموطنان عزیز ما، زمانی که نظام تغییر کرد ما با مشکل دیگی روبرو شدیم. مشکل این بود که تمام با پولهای افغانستان در بانک‌ها منجمد شد و تمام بانک‌های خصوصی افغانستان یعنی نتونستن که اجرات داشته باشند و یا فعالیت بانکی داشته باشند و پول‌های مردم و سکتور خصوصی کلش یعنی در بانک‌ها توقف ماند و یا با مشکلات‌های گوناگون روبرو شدن. این عوامل میتونه که باعث ازی باشه که در ستون فقرات کشور که مسئله اقتصاد کشور است در او صدمه وارد کرد و او را ضربه زد. در حالی که مردم افغانستان و سکتور خصوصی افغانستان همیشه تلاش کرده در کنار مردمش باشه و در خدمت مردمش باشه و بتانه همیشه این شغلدار باشه، کاری ایجاد بکنه و انتقالات بکنه، واردات بکنه، صادرات بکنه، با وجود تمام مشکلاتی که در 40 سال در افغانستان بوده و در مسیر راه سکتور خصوصی افغانستان بوده که مانند هزی که همیش تاجر اختطاف شده، همیش تاجر تعیین شده، تحقیق شده و صدها مشکل مال تاجر حریق شده. ولی در این اواخر باز هم که یک مقدار سهولت ها هست که در گمرکات سهولت هست و یا در مسیرهای راه مشکلی نیست، ولی مشکل بانکی هست، مشکل انتقالات پولی هست که اینا هم میتونه مانع رشد انکشاف افغانستان شود، مانع ترقی اقتصادی افغانستان شود. ولی باز هم اتاق تجارت و سرمایه گذاری افغانستان با دعوت مکررش برای تاجرای افغانستان، برای سکتور خصوصی افغانستان در بخشای مختلفش، ما این وظیفه ما بوده که از اینا دعوت کردیم و از اینا دعوت میکنیم تا به کار و بار تجارتشان ادامه بدن و مردم ما را هزی به بعد یا هزی زیادتر اینه به فقر روبرو نشن، بتانن حداقل کار روزمره را که از دست دادیم پس دوباره دسترسی پیدا بکنن و یا توانی را پیدا بکنن که یک نان خشک بخرن برای اولادشان. که ما در این با تمام هموطنان ما یعنی هم نظر هستیم که ضعف اقتصادی هست، درآمد نیست، پول کاری نیست و معاش هم به شکلی از اشکال نیست و یا مشکلی که فعلا دولت امارات اسلامی داره معاش هنوز توضیح نشده. اینا کلش مردم ما را به طرف فقر کشانیده. آرزوی سکتور خصوصی افغانستان در این راستایی هست که جامعه جهانی
باید مردم افغانستان فراموش نکنه، موضوعات سیاسی را کنار بگذاره با دولتاییم با دولت ها، ولی موضوعات اقتصادی را حمایت بکنه و شرایط اقتصادی را و مردم افغانستان مساعد بسازه و مردم افغانستان در این راستا کمک بکنه که تا بانه بتانه روال اقتصادی و یا چرخش اقتصادی را ما در چرخ درآوریم تا باشه هم کار پیدا شه با مردم ما و هم نیازمندی هایی که مردم ما داره او را اکمالات کنیم از کشورهایی که همیش ما از اونا اکمالات کالاهای تجاری داشتیم و یا کالاهای صادراتی که ما داریم او را صادر کنیم تا باشه یک مشت اثار از درک صادرات به دست مردم ما یا دولتان ما بیاید که در این راستا هم خوشبختانه صادرات ما در این اواخر بهتر شده، گسی کلام سهولتی از طرف جامعه جهانی و یا از طرف کشورهای کمک کننده و یا از دولت امارت اسلامی هم که باید سبسایدی برای صادرات سکتور خصوصی در گذشته ها میداد که از طریق خطوط هوایی یا دهلیز هوایی انتقال می شد، این هم تا حال نیست، ولی همون همت و توانایی خود مردم است و دعوتی که از طرف اتاق تجارت شده و شرایط من حیثی اکول بین تاجران صادر کننده و بین دولت امارت اسلامی برقرار کردیم تا بتانیم ما مارکیت هایی را که در او کالاهای صادراتی ما در گوجه جای داشت و او را از دست ندیم. درست. بله. سازمان ملل میگه که 97% مردم افغانستان در آستانه فقر مهلک یا کشنده هستند. فکر میکنین در وضعیت قرار داشته باشیم که بتانیم این وضعیت کنترل کنیم؟ یا فکر میکنین که دولت تازه افغانستان، نهادهای امداد رسان و کمک کننده در شرایط حاضر میتونن همین وضعیت کنترل کنن؟ سروی و یا هی که آدرسی گفته شده که 97% مردم افغانستان زیر فقر است و یا زیر فقر کشنده و خطرناک است، ما هم به او امارشت نمیدانیم، تایید نمیکنیم، ولی هی که مردم ما زیر فقر زندگی میکنن پیره تایید میکنیم و از کسی چشم پوشی کرده نمیکنن و در صدد هزی هستیم که راه حلی پیدا شود تا مردم ما از این زیر فقر بودن برآید. ما امیدوار هستیم که از یک طرف دولت امارت اسلامی قادر شود و توانایی را پیدا بکنه که برای مامورین و مسئولین دولتی ماش بده و کار بده و از یک طرف دیگه جامعه جهانی و بانک جهانی پولهای ما که در و اکاونت های خارجی یعنی جمعیت شده و یا بلاک شده او را آزاد بسازه تا چرخش اقتصادی متچرخ برای بفته که بتانه از این ناحیه بر مردم ما یعنی کمک شد. درست. نقش سازمان ملل و جامعه جهانی را در همکاری با مردم افغانستان در شرایط فعلی چگونه بررسی میکنین؟ چقدر تانستن موفق عمل کنن تا بتانن به مردم افغانستان در همچه یک وضعیت کمک کنن؟ ما و شما میدانیم که جامعه جهانی و ملل متحد قسمی که سر و صداها بالا هست که بعضی از کشورها آماده هست که برای معلمی و یا برای کارمندای دولتی ماش به پردازدگی خودش یک امیدوار کننده هست و در این ما انتظاری را داریم که افقل و مامورینی که چند ماه شد ماش نگرفته بر اونا واش توضیح شود تا بتانن امران حیات بکنن و همچنان در رابطه به اوضای اقتصادی افغانستان باید دنیا بیندیشن و مردم افغانستان یعنی کمک بکنن. ما هدف ما که میگم کمک نمیخواییم که برای ما بیارن یعنی یک مشت پول بتن و یا سایر چیزهای ما میخواییم کمک بکنن شرایط برای ما مساعد بسازن تا ما تانسته باشیم مردم افغانستان یعنی کار بندازیم و کار بکنن و از اثر زحمت و تلاش خودشان لقمانانی پیدا بکنن و بخورن. اوضاع که از هیچ گوشی نمیشه، بحرانی است و مردم
در خانه هایشان بیکار است و معاش ندارند. در وظیفه هم همچنانی اکثریت مردم قسمی که در گذشته ها بود با اون شکل نیست. اینا میتونه یک موردای نگران کننده بوده باشه و دنیا از ما کده ما را خوبتر نظاره میکنن که تا دیروز ما در جنگ میسوختیم، تا دیروز در ناامنی و بدامنی و انفجار و انتحار و مشکلات های دیگی رو برو بودیم میسوختیم، ولی امروز قرار است که مردم ما را فرق اقتصادی دامنشا بگیره و هی مردم ما را خفه کنه گروه میشن که در این راستا ما از دنیا توقع داریم که مردم افغانستان یاری برسانن و به مردم افغانستان شرایط زندگی کردن مثل سایر دنیا مساعد بسازن، هم چیزی که در توان مردم هست یا در توان بشر است ما پورا میخواییم. هم چیزی که به خداوند تعلق داره همیشه آرزوی ملت با مردم ماهی هست که خداوند ما را یاری برسانه و از این مشکلات های گوناگونی که در این مدت سپری کردیم از این حالی. بله، قسمی که شما اشاره کردین واقعا وضعیت ناگوار است. حالا در تازه ترین مورد امروز نرخ دلار آمریکایی در مقابل پول افغانستان به 96 افغانی رسید. اگر این روند ادامه پیدا بکنه فکر میکنین در وضعیت قرار داریم که دیگر دست دنیا برسه که اقتصاد از هم پاشیده افغانستان را جمع کنه؟ به این قدر که ارزش افغانی در مقابل دلار پایین میایه ای نگران کننده هست و ای باعث فرق میشه و باعث مشکلات اقتصادی ما میشه، ولی ما انتظار هستیم و ببینیم که در این راستا دولت امارات اسلامی چی تصمیم گرفته میتونه و چطور میتونه که حوزه‌های اقتصادی کشور کنترل کنه و همچنان کشورهایی که هنوزم انتظار هستن و سعی میبینن از حالت مردم افغانستان و از اونها هم تقاضا میکنیم که سوختن ما را بسیار زیاد دنیا این تماشا کرد که در جنگ سوختیم، در انتحار سوختیم، در انفجار سوختیم و در سایر مشکلات ها سوختیم، ولی حال نباید دنیا ما را در مورد فقر همیت مورد سوختن مردم افغانستان ببینه. آن کسانان آن کشورهایی که بر مردم افغانستان از دید ترحم و برادری و از دید همسایه‌داری و از دید انسانیت و بشردوستی و اسلامیت ببینن، اونا باید در این راستا بخواهیم که شرایطی را به افغانستان مساعد بسازن از این بحران جنگ، ناامنی و ضعف اقتصادی و خطر گرسنگی و قحطی و قیمتی ما نجات بیابیم. گرچه در حسل اگر بریم خداوند رزاق المطلق هست، خواهی سریع قرآن شریف هست و با او ما مسلمان هستیم، حقیقت داریم. ما به زعم دنیا یا به زعم خود انسان هایی که در افغانستان زندگی میکردن تصوری میره که امسال با وجودی که در کشورهای همسایه هم خوشحالی است، ما شاید به قلتی و به یک قیمتی بسیار بالا رو برو شدیم، ولی تا آنجایی که ما زیر کنترل دارم موردهای اقتصادی را و به خصوص قیمت های مواد حیوی که چیز بسیار ضرور است للحم خوب هستیم و به حقیقه هستیم که دست بلاپید خداوند بر مردم افغانستان است و امید داریم که مردم افغانستان در فقر نسوزن و در کشنگی و گرسنگی و قحطی رو بارون نشن. درست. عمدترین چالش هایی که در حال حاضر وجود داره که فکر میکنین با حل شدن او حداقل وضعیت میتونه نسبتاً بهتر شود چه چیزا هستن؟ در قدم اولش از هر طریقی که میشه توزیع معاش برای مامورین موظفین دولت، ولو که در هر پست بوده، چی در پست معرف بوده و چی هم در قد نظامی بوده و در ملکی بوده، در اهداری که بوده، ولی اینا باید معاش داده شد و یک برده از به طبع افغانستان هست تا او بتانه زندگی بکنه و بتانه برای خانواده و اولادایش یک لبنان بباره و اونا
از گرسنگی نجات ببرن. این بسیار مهمش همین هست که اگر ماش نباشه و اگر دولت قادر نشه که کارکنان و یا کارمندان دولت بهش ماش نده، ماش نتونه برسه و از یک طرف کرای خانه، از یک طرف برق، از یک طرف مواد سوخت و سایر چیزا نیاز داره و ای هم برشان طاقت و عصا میشه، ما فکر میکنیم این موارد بسیار مهمی است. و اگر ماش داشته باشه، ماش برسه، باز کسی امو اندازه و مقداری که بر از اون ماش میشه کوشش میکنه که با امو اندازه مصرف شه کنترل کنه و با امو اندازه ما کار داره او رو خریداری بکنه که تا باشه خودش و اولادش بلند خواسته از گرسنگی نمره و به گرسنگی روبرو بشه. درست. من ایسه کسی که در اتاقهای تجارت و سرمایه گذاری افغانستان کار میکنین، فعلا در حال حاضر وضعیت سرمایه گذاری در افغانستان چگونه است؟ چقدر پیش رفته سرمایه گذاری در افغانستان و چقدر حداقل نسبت به 4 ماه گذشته در افغانستان روند سرمایه گذاری افت کرده؟ ما همیشه میخواییم که واقعیت ها را بگویم، چون نماینده سکتور خصوصی و در رأس رهبری اتاق تجارت و سرمایه گذاری افغانستان قرار داریم و هیچگاه نمیخواییم بر ملت ما و بر مردم ما خدای نخواسته یعنی دروغ بگویم و چیزی را بگویم که دور از واقعیت است. در این مدت سرمایه گذاری ها در حال توقف است، یعنی علاقه مندی که سرمایه گذاری کنه سرمایه گذار بوره ما میگیم که استاد است، هنوز در راستا حرکت هایی نیست، ولی در قسمت صادرات بسیار خوب دروغ شدیم و اتاق تجارت بسیار تلاش کرده و وجودی که در گذاشته ها سبسایدی از طرف وزارت تجارت و از طرف کشورهای کمک کننده برای سکتور خصوصی داده میشد که او سبسایدی میشد کالای صادراتی ما از طریق خط هوایی یا خطوط هوایی در کشورها بره، ولی ما همونه فعلا خود تاجرها جرای افغانستان و صنعتکارای افغانستان و صادر کننده های افغانستان همونه میپردازن و کوشش میکنیم که امو پیداوار افغانستان که به تازگی در مارکت های دنیا جای یافته بود و او را ما باید به شکلی از اشکال برسانیم که میگیم ما خوشبین هستیم نسبت به ای که صادرات ما خوب است و بعضی از کشورها مانند چین شرایط با ما وعده هم بده داده که شرایط خوب در صادرات میوه خوش و بعضی اقوام دیگه ما مساعد می سازد که ما تا بتانیم به کشور چین صادرات داشته باشیم، که صادرات یکانه چیزی است که او از طریق صادرات هم ما می تانیم یک مقدار اثار درآمد داشته باشیم برای کشور ما و هم می تانیم که پیداواری را که در این دیار خوب دست آمده و او را ما بر کشورها با فروج برسانیم، که می تانیم بگیم از اون جمله کش جلبوزه هست که با تازگی دهی که 2-3 سال تلاش بسیار جدی کردیم تا او در مارکت های دنیا جای و قابل خصوص در مارکت چین جایگاه خوب پیدا کرده، در مملکت های عربی جایگاه خوب پیدا کرده، در اروپا جایگاه خوب پیدا کرده، ولی با حال تعمی کنون که با شما صحبت میکنیم در حدود 12 پرواز ما انتقال جلغوزه هست کاون برای چین داشتیم، میتونم بالاتر از 1000 تن انتقال دادیم، میتونم بگیم در حدود 800 میلیون با حال امیر صادرات ما شده، چه قالیم، چه جلغوزه، چه سایر میوه‌های خشکی که از افغانستان میره و مدل سنگ زغال و سنگ تال و چیزهای دیگه که مورجه داریم، ولی ما امیدوار هستیم تلاش شما خستگی ناپذیر هست که ما باید هر شکلی شود صادرات کشور هم دولت امارات اسلامی حمایت بکنه و هم تاجرها و سرمایه گذارها هم تعاملی داشته باشند که اگر ما مفاد نمی کنیم بین قیمت افغانستان و قیمت مارکت های دنیا ما او را از تاجرات خدا کردیم که قبول بکنن از دیاخین و از زاغین به دست بیارن
کرایه و مصارف بکنن در مارکت دنیا بفروشن دشکیت ها باشه اصابه و دوم هم چیزی که ما با این شما رو در رابطه و چیز هم مسئله اصحار است که انتقالات ما با مشکل این ترانسفرهای تاجر میشه و بانک ها هم مشکل خود دارن. اینا چیزایی است که از مانی پیشرفت تجارت میشه، یعنی مانی گردش معاملات تجارتی میشه. درست. شما اشاره کردین که قبلا به خاطر صادرات و دهلیز هوایی وجود داشت، حکومت چیزی را ایجاد کرده بود به نام سبسایدی و کمک میکرد تجار افغانه تا بتانن راحت تر محصولاتشان را به بیرون از افغانستان صادر بکنن. حال که وجود نداره، به نظرتون چقدر ممکن است که محصولات افغانی بتانه و بازارهای بیرون از افغانستان صادر شود؟ در شرایطی که قیمت دهلیزهای هوایی بلند است، تجار نمیتونه منافع خوب را از این طریق به دست بیاره و همچنان از طریق زمین ارتباطات ما زیاد با کشورهای همسایه خوب نیست. همونطوری که پیشتر در این مورد اشاره داشتم، بازم خدمتتان میگیم که ما از تاجرها دعوت کردیم و شرایط انتقال برای تاجرها مساعد ساختیم، که این لینا تفاهم کردیم، از اونها هم مقرر تقاضا کردیم که قیمت ها را پایین بیارن و بر ما سهولت ایجاد کردن آوردن، خصوص شرکت های داخلی ما مانند شرکت کامیر و غیره. ما این شرایط را مساعد کردیم تا همین کالاهای ما در مارکت برسه، باید در مارکت های دنیا. حالا ببینیم که در آینده چی میشه، ولی فعلا صادرات ما خوب است و از سر دیگه با واردهای صادراتی هم کار اتاق تجارت و رهبری اتاق تجارت روان است و خوش میکنیم که ما بتانیم صادرات ما را انتشاف بدیم، زیادتر کنیم و چیزهای دیگری که ما در افغانستان داریم او را و کشورهایی که در اونجا مارکت داره و یا در اونجا او را نیازمند هستن برسانیم تا باشه ما یک مشت پساره هزیدنی وارد افغانستان بکنیم. کالای وارداتی را خود ما نیاز داریم، به هر شکل که باشه ما او را باید بخریم و هر قیمتی باشه بخریم و بیاریم عرض کنیم. و چیزی را که از آدرس سکتور خصوصی افغانستان و اتاق تجارت افغانستان برای ملت و مردم ما اطمینان میدیم، تاجرایتان به انصاف نیست، تاجرای سر تا سر افغانستان و این حقید است که در خدمت مردمش باشه و بتانه در این شرایط های داغ و دشوار مشکل دار مردم خود حمایت بکنن، ولی آن چیزی را که قیمت میبینن در بار مارکت ها و در بازار ها، در قدم اول تبادله اسعار است و در قدم دوم نرخ‌های جهانی تاثیر مستقیم داره، ولی در این راستا هم بر مردم خود اطمینان میتونم که اتاق تجارت و سرمایه‌گذاری افغانستان با همکاری وزارت محترم تجارت یعنی مقررن در این راستا تلاش داریم که مارکت های ما همیشه مملو از مواردهایی که در اون مردم ما نیاز داره، بالخصوص مواد اولیه باشه. بله، در اتاق تجارت و سرمایه‌گذاری افغانستان برنامه‌های مشخصتان در حال حاضر چه است که بتانین مردم افغانستان را در همچک وضعیت سخت کمک کنین؟ حالا در جدیدترین مورد تعداد از تجاران در بلخ تصمیم به یه گرفتن که مواد ارتزاقی را به قیمت ارزان به مردم بفروش برسانند. همچو برنامه‌ها چقدر میتونه کمک کننده باشه به مردم؟ شما حتما وقتی که اتاق تجارت و سرمایه گذاری افغانستان میگین، میفهمین که یک نهاد غیر دولتی هست و این در تمام حکومت ها موقف غیر دولتی بودنش حفظ کرده و همیش رهبری از این دست سکتور خصوصی افغانستان بوده، که البته او هم از بین خود سکتور خصوصی هیئت رهبریش تعیین می شده با یک مجموعه بسیار بزرگ سایر ولایت ها و او در رأس رهبری قرار می شده و خدماتش هم افتخاری هست. رئیس معاون حفظا هیئت مدیره کدام ماش کدام امتیاز نداره، فقط تعهد داره و سکتور خصوصی افغانستان که زمانی مده اتاق تجارت در یک موقف خدماتی قرار می گیرم و صادقانه خبر می کنم. ما از اولین روزهایی که
یعنی تغییر نظام آمد، ما آرام نششتیم، بله، به تفاوت نبودیم، تلاش کردیم که در قدم اول شناسایی سکتور خصوصی تاجر و دولت امارت اسلامی بگیریم و از طرف دیگی هم در راستای مشکلاتی که تاجر داشتن اون مشکلات ها را رفع کردیم، اون مشکلات ها را یعنی مرفوع ساختیم. بله آقای بایل، البته منظورم از همون تعهد اخلاقی تجار افغان در مقابل مردم در وضعیت اینچنینی است. منظورم این بود که با در نظر داشت درک شرایط فعلی، چه برنامه هایی را روی دست دارین که بتانه به مردم کمک کنن؟ همی که شما پیش اشاره کردین که در بلخ یکی از شرکت ها حاضر است که او زیر قیمت میتونم به 60% قیمت بگویم جنس برای مردم عرضه می کنه و ای به شکل نمونه ایش هست بلخ و در همیش تاجرای افتخار ما در صدت تا سر افغانستان اونا پیش قدم بدین. ما آرزو داریم از روزهای آینده تاجرای سایه بلد دعوت کردیم که اونا هم در ولایت هایشان همچون برنامه را داشته باشند و انشالله شما در